سلام و درود، امیدوارم حالتون عالی باشه. اومدیم با قسمت دوم ساخت ربات تلگرام. گفتم تو این قسمت میخوایم یه سری کانفیگا انجام بدیم برای پروژمون. این ور پروژه خام تلگرام باتمون داریم و این ور یه پروژه‌ای که من از قبل آماده کردم و داشتم روش کار میکردم، برنامه نویسی میکردم. خب رو همین احتساب میخوام کانفیگو بردارم بیارم، نمیخوام وقت بذارم، ولی راجع به این کانفیگا یه توضیح بهتون میدم که بدونین داستانش از چه قراره. این یکی از پروژه قبلی منه. من خب چون همیشه از داکر استفاده میکنم برای تست پروژه هام و همه رو تو داکر میارم بالا، حتی تستام هم تو اون داکره میگیرم که وقتی میخوام ببرم رو سرور یا یه محیط جدید برای اجرا و رو محیط پروداکشن و دیپلویش کنم اونجا، دچار مشکل تو اجرا نشم. خب شاید بعضی از افرادی که دارن داکر کلا کار نکردن روی این پروژه دچار مشکل بشن، بگم وای ما داکر کار نکردیم حالا چی کار میشه. ایراد نداره، من تمام موارد رو میارم بالا. ببینید میگم به صورت اوپن سورس براتون میذارم رو گیت، بتونین که نیاز بشه کاری بکنین. فقط کافیه داکر رو نصب کنید، درست نصب کنین، ارور نخورین. حالا اونایی که لینوکسیان اکثرا ارور نمیخورن، ولی شاید کار برای ویندوز یکم اذیت بشن. اگه هم اذیت شدین من سعی میکنم براتون یه آموزش درست کنم از نصب WSL، کانفیگ WSL و راه اندازی داکر که دچار مشکل نشین. بریم سراغ قسمت اولمون و پارت یک اجرایمون. اولین کاری که میکنم میام فایل‌ها مرتب میکنم و قبل مرتب کردن فایل‌ها بگم ترمینال باز میکنم. اینجا رو نگاه کنید بچه ها دوستان، نوشته گیت مستر، میگه به صورت پیشورز زمانی که داشتی Nest.js رو نصب میکردی. خب اینجا برای من به صورت پیشورز میاد یه فایل گیت میسازه. خب اون پوشه گیتی که میسازه، اگه من پوشم رو باز کنم نگاه کنیم بچه ها، خودش برای من یه دات گیت ساخته. این دات گیت یه جوریه واقعیت، من با اسم برنچ مستر حال نمی کنم، کلا شیفت دیلیتش میکنم و چون نفرستادم بالا کلا دایرکتوری گیت هم رو ریموو میکنم. میام دوباره گیت اینیت میزنم و از ای خدای شکرت، من مشکل داره فکر کنم گیت من دوستان قدیمیه، فکر کنم برای همون قضیه است که اینطوری میشه. میام به صورت کانفیگ گلوبال اینو تبدیل میکنم به مین، اسم پیشورزو. خب دوباره دایرکتوری دات گیت رو از توش دیلیت میکنم. میام اینجا یه کلیر بزنیم کدمون تمیز شه، دوباره میزنم گیت اینیت. من بعد پیشورز اسمش رو به مین تغییر میدادم، با اینکه من ویندوزم رو تازه نصب کردم و همه نرم افزارم جدیده و اگه بررسی بکنم شاید چی میگن خود اون پکیجای اوبونتوم قدیمی بوده، بعد گیت نصب کردم، دچار قدیم بودن ورژن خورده که اینو بعدا خودم بررسی میکنم. خب کلیر میزنم، در حال حاضر همه چیمون اوکیه و یه کامیت میزنم همین اول کار. میگم آقا گیت اد نقطه گیت کامیت داش ام، میگم که 4 بهتون میگم داستان این 4 چیه و سبک برنامه نویسی اینطوری مربوط به کامیت لینت میشه. adding base Nest.js project، یه بیس خام از پروژه Nest.js اضافه کردیم. خب اولین کامیتمون رو زدیم، گیتمون پر شد، این رو میبندم. میام اینجا قسمت اولی که میخوام کانفیگ کنم کدوم قسمته؟ خب بذارین یه بررسی بکنیم. من میام اینجا اول از همه فایلام باز میکنم، اینم باز میکنم. تفاوت رو دوستان ببینید، ما اینجا یه پوش اپ داریم، این پوش های دیگه فعلا کار ندارم. یه پوش اپ ماژول داریم، یه مین داریم، یه رپل داریم. وات ایز رپل؟ کسایی که میدونن این زیر بنویسن. خیلی از دوستان میدونم راجع به رپل اطلاعات ندارم و حتی خیلی ها نمیدونن چرا من رپل دات سیج گذاشتم. همین قبل بهتون بگم مربوط به داگر کامپوز میشه. توی ویدئوی بعدی اگر توی این ویدیو صحبت نکنم قطعا توی ویدیوی بعدی راجع به این صحبت خواهم کرد. خب میام فایلایی که در حال حاضر دوست ندارم رو دیلیت میکنم. واقعا میگم من دوست ندارم، شاید شما دوست داشته باشی پس تا آخر بریم ببینیم اون استراتژی تو ذهن من برای اینکه این خوب پیاده سازی بشه چیه. این که میگم من دوست ندارم خدای نکرده برداشت بد نشه، واقعا برنامه نویسی بعضی قسمتاش علایق شخصی و تجربیات شخصی شماست. اینکه شما چندین سال کار کردی به این ذهنیت رسیدی، این راه روش درست‌تر، کلینتر و استراتژی قدرتمندتریه. طبیعتا خیلی از چیزا رو
من قبلا رفتم یاد گرفتم دیزاین پترن ها، استراتژی ها و کلی راه های دیگه و از پس اونها استفاده کردن ها، کد زدن ها به این الگویی که در حال حاضر دارم به شما میخوام یاد بدم رسیدم. خب میام ESLint هم اول معرفی میکنم. بچه ها من از سبک این اسپیس دوتاییه اصلا خوشم نمیاد. ایندنت من همیشه 4، من همیشه 4 کار میکنم. یه سبک خاص کد زدنم دارم، البته اینو باید یادم بشه از VS Code دیلیت کنم. خب اروری که الان من میده به خاطر ESLint همین، چون ESLint همو کانفیگ نکردم. من همیشه آکولادامو میذارم خط بعد که بتونم فضای بهتری راجع به اول آخر بندام بگیرم. ESLint همو باز میکنم، این کدو برمیدارم کلا کنترل C تو پروژه جدید. اینا رو قبلا با کلی زحمت کانفیگش کردم. خب اینم تبدیل میکنم به دوتایی. قطعا الان به ما یه سری خطا میده چون این یه سری پکیجایی داره که روی پروژه جدیدم نصب نیستش. خب اینو میزنم اینجا. یه فایل دیگه هم داشتم، اینم کانفیگ میکنم ولی ایندنتشو میکنم 4، بعد کانفیگش میکنم. خب این در حال حاضر این دوتا هم که نداره، کلا کنترلرز اپ سرویس و ایمپورتش هم از توش پاک میکنم. یه اپ ماژول خالی اوکی، چیز دیگه هم واقعا نیاز نداریم. خب این الان اینجا داره ارور میده. نقطه کانست اپ وید ESLint پرتیر. بذارین دوستان ببینیم تو پرتیر ما چیه، تو پرتیر این ورمون چیه. من همین رو برمیدارم اینجا هم میذارم، یه کانفیگ کلی کوچولو. بذارین پکیجایی هم که مربوط به ESLint هست داخلش نصب کنم که احتمال زیاد خطاها رو کلا ازش خواهد گرفت. خب برمیگردیم اینجا میگیم که آقا این برو این طرف npmi-d پکیجایی که ما برای ESLint داریم. commitlint config جیرا. خب در حال حاضر من اینو نمیخوام، پکیجام فقط باز میکنم اینم پکیجام چی هست، کدوم موارد رو نداره. خود تایپ اسکریپت ESLint پارسر و پارسرشو داره، پس با این دوتا نیاز ندارم. این دوستان مربوط به تایپ اسکریپت ESLint که باید باشه. ESLint کانفیگ و پلاگینشو داره. میام سراغ از اینجا رو کار دارم. یکی ESLint پلاگین ایمپورت رو ندارم، جست رو ندارم، JSDoc رو ندارم، سکیوریتی رو ندارم و یونیکورن. یکی از قوی ترین پکیج ها برای قوی تر کردن ESLint هستن. اینا همه dev کامپوننتن که امیدوارم بدونید dev کامپوننت چیه. الان دارین این dev dependency چیه، الان دارین این آموزش رو میبینین که طبیعتا فکر کنم بدونین. اگه هم نمیدونین الان یه توضیح خلاصه بهتون بدم. dev dependency ها دوستان مربوط به پکیجایی هستن که شما زمان توسعه استفاده میکنید. مثلا تو محیط پروداکشن نسخه نهایی شما برات مهم نیست اسپیس ها چقدرن، ولی تو محیط توسعه برات مهمه. خب بذار ببینیم الان این دیگه چرا داره ارور میده. ما برمیگردیم سراغ ESLint ایگنورمون، اینم به پروژه اضافه میکنیم. خب ESLintمون تنظیم شده درست، اینم درست شده، اینم درست شده، اینم درست شده. مینو یه بار دیگه باز کنیم. عجیبا غریبا این چرا داره ارور میده؟ اروری الان نباید به ما بده کلا. که سیمین کالون بزن، ما این از منطقی نیست. بذارین دوستان من یه بار این VS کدام ببندم دوباره بازش کنم. خب یه بار دیگه بذارین لود کنیم ببینیم بازم ارور میده. اکثرا با یه لود جدید VS کد مشکلش حل میشه، چون اکثرا باگ میخوره تو اینجور مواقع. هنوز لودینگش تموم نشده، لودینگش تموم شد و مشکلش حل شد و الان در حال حاضر دیگه باگی ندارد. آره اینجا داره ارور میده. چرا؟ میگه تو آقا یه متدی رو گذاشتی که پرامیسه، خب استرینگ اویته، نمیتونی همینجوری رهاش کنی، یا باید اویتش کنی. اویت کردن نیست، صبر کن تا کارش تموم بشه که بلدین. یه چیزی داریم به اسم وید کردن. مشخص کن که آقا من اینو اویت نمیکنم، خالی رهاش میکنم بره، همینجوری ولش میکنم. یه علامت براش بذار. من اگه اینو نذارم ESLint هم گیر میده.
یه وید براش بذار که مشخص بشه، یه وید براش میذاریم. حالا دوستان اگه این وید دلیل دیگه ای داره، من قطعا همه چی رو نمیدونم، شاید علت دیگه ای داره، کسی میدونه حتما این زیر کامنت کنین. یک دنیا بمون. بچه‌ها لطفا سابسکرایب کنین، برای دوستاتون هم بفرستین ویدیو رو، واقعا ویدیوی قویه. الان یادم اومد گفتم همینجا بهتون بگم. خب من اینو بدم بره کنار، میزنم گیت ات نقطه گیت کامیت داش ام، میگیم که چور دو نقطه ادینگ نه config base yes config yes linked and پرتیر. من پرتیر دوستان اکثرا زیاد استفاده نمیکنم، یعنی واقعا کلا کار نمیکنم. پرتیر بیشتر بهتره بگم ریاکت کارا، انگولار کارا، کلا فرانت کارا بیشتر باش در ارتباطن، چون خدای خیلی کمکه. ولی تو بک‌اند یه اسلینت واقعا جواب کار منو حداقل داده، دیگران رو نمیدونم. خب من یه نفر واقعا کفایت میکرده. ابزار بعدی که میخوام کانفیگش کنم در کنار ESLint، حالا اینور من سکولایز داشتم، بیلد sh، داکر کامپوز، رپل. دوستان این پروژه که الان دارین اینجا میبینین هیچ مربوط به جای خاصی نیست. این پروژه کاملا یه پروژه ثانویه و شخصی خودم به اسم آرما آکادمی و تمام فایلای اوکیه، ولی در کار میگم پروژه خودمه، قطعا اوپن سورس است. ولی این ور که الان دارم اینجا میذارم براتون یه پروژه اوپن سورسیه. خب بریم سراغ کامیت لینت. کامیت لینت دوستان چیه؟ میگه آقا هر کامیتی که تو میخوای بکنی باید از یه الگویی پیروی کنه. تو نمیتونی همینجور سرتو بندازی رو هوا کامیت کنی. حالا اینور کانفیگ جیرا براش انجام شده، خب من جیرا اکتیو کردم، ولی برای کارهای دیگه باید بیایم یه حرکت دیگه بزنیم، چون این پروژه جیرا نداره، یه پروژه اوپن سورسه. برای اینکه بیایم کامیت ها رو ما منیج کنیم از چه ابزاری استفاده میکنیم؟ یه ابزاری هست به اسم هاسکی. خب شما باید هاسکی رو نصب کنید. من اینو نصب کنم، بعد یه سوال ازتون میپرسم که این دقیقا داره چطور کار میکنه، واقعا کیا بلدن، چون یه مسئله خاصیه. خب میایم اینجا، من اینو میزنم npm install husky dash save day. خب پریپیر میکنیم و دستور پریپیر رو اجرا میکنیم. این قسمتی که تأثیر گذار میشه روی کامیت های شما از طریق این پریپیر است. ببینید این پریپیره داره چیکار میکنه، کامند توش چیه، اون کامنده داره چیکار میکنه، مثلا دستور هاسکی اینستال داره چیکار میکنه. بعد یه دستور قشنگی داره به اسم .husky/precommit، به هاسکی اضافه کن اینو، و اینو توی گیت اد کردن. بعد این دستور رو میگه کامیتش کن. من اینو میام اینو میزنم، میگم که یه دونه چور دیگه دو نقطه adding husky in the project and keep calm and commit. اوکی. خب نگاه کنید یه نکته جالب، کامیت نشد. پروژه من کامیت نشد و اگزیت شد با کد 1. بچه خیلی حتما حواستون جمع باشه، این قسمت ترمینال پیامایی که به شما میده رو خوب بخونید. این چیزیه که شما نمیتونین راحت هندل کنین. به نظرم تایم ویدیو بچه ها داره طولانی میشه. خب من همین قسمت رو الان به شما توضیح بدم سریع و سه، بعد بریم انشالله قسمت بعد بقیه کانفیگش رو تو قسمت بعد انجام بدیم. این میشه بخش اول کانفیگ کردنمون. میگه تو چون تستی نداری و من تستی پیدا نکردم، با خطای 1 برنامه رو بستم. چرا؟ من این قسمت زده میگه ران کن با این پارامتر تا اگزیت شه برنامه با کد 0. هر برنامه با کد غیر 0 اگزیت شه یعنی خطا داده. میام داخل پکیج جیسون هم یه دستوری داره به اسم npm run test. میبینین اینجا جست من، اگه من بیام اینجا اجرا کنم npm run test، نگاه کنین چی میشه. با کد 1 بسته شده و دنبال یه تستی میگرده. این پارامتر رو بهش اضافه میکنم. الان اگه اجراش کنم این دفعه اگزیت شد با کد 0. میام داخل اینجا. چرا این دستور اجرا میشه وقتی دارم کامیت میکنم؟ چون هاسکی یک شل اسکریپتی داره به اسم پریکامیت. چیزی که داشتی کجا شما میساختی اینجا میگفتی npx husky add، برو داخل پوشه هاسکی شل پریکامیت رو اضافه کن، داخلش کامند npm test رو بزن
که الان بیایم اینجا نگاه کنین npm تست هست. به این قسمت بالا کار نگیریم. زیرساخت خود هاسکی کاریش هم باهاش نداریم و اگه دقت کنین .git ایگنور زده که اصلا پوش نشه سمت سرور، یعنی اصلا داخل گیتتون اضافه نمیشه. با توجه به OS شما تنظیمات متفاوتی داره. هر دستوری که شما اینجا کامنتش رو به صورت شل وارد نکنی قبل از اینکه کامیت بشه اجرا میشه. این دفعه میذارم git add نقطه git commit همون کامیت قبلی و این دفعه no test found همون دستوری که زده بودیم با کد 0 ایجاد شده، 3 تا فایل ایجاد شده، تمام. اون قسمت قبل قسمت مبتدی و صفر محسوب میشد. این قسمت اول و کانفیگ پروژمون بود، بخش 1. بخش بعدی میریم سراغ ادامه موارد کانفیگمون برای دوستاتون بفرستین انشالله که این حتی همین استراکچر به تنهایی به نظر من کلی ارزشمنده. شما کل اینترنت رو زیرو رو کنین یه همچین استراکچر رو به راحتی گیر نمیارین مگه برین سراغ خود کمیل و بتونین اگزمپل ها پراجکتاشو بخونین و از اون در بیارین چنین استراکچری رو. چیزی که وقتی خودم رفتم توی پروژه هاش داشتم نگاه می‌کردم واو چه مثل هم دادیم. آقا روزتون بخیر، مراقب خودتون باشین. انشالله که روزگار زیبایی داشته باشید. میبوسمتون. خدا نگهدار.